سلام. امروز اومدیم با یه لایو دیگه. در خدمت سپیده جون عزیز هستم از استانبول، از همکارای بیزنسی خیلی موفقم. سپیده جون، عرض ادب میکنم خدمت شما. من یه معرفی کوتاهی از خودم میکنم برای کسایی که حالا تو پیج شما هستن و منو نمیشناسن. بعد شما خودتون معرفی بفرمایید. من ندا هستم، به همراه همسرم، دخترم و پسرم حدود 3 سالی میشه که تورنتو زندگی میکنیم. با بک‌گراند لیسانس ریاضی، فوق لیسانس مدیریت دولتی، بیشتر از 20 سال سابقه کار اجرا در سازمان تامین اجتماعی تو ایران رو داشتم. دوست دارم شما هم یه معرفی از خودتون داشته باشین سپیده جون. حتما عزیزم. سلام به همگی، چه کسایی که همین الان دارن لایو ما رو میبینن، چه بعدن ریپلایش رو میبینن. اول از همه بگم که امروز سالگرد ازدواج من و همسرمه. اگر که بهمون تبریک میخواید بگید با کمال میل ما پذیرا هستیم، با دل و جون از تبریکاتون. خیلی مبارک باشه. خیلی مبارک باشه. 120 سال سیر با هم به زندگی خوش و خورم داشته باشیم. خیلی ممنون. به همچنین من و همسرم 5 ساله که مهاجرت کردیم و من قبلا کارم مربی شنا بود. یعنی بعد از اینکه مهاجرتم کردیم این حرفه رو ادامه میدادم، ولی که این بیزینس رو که استارت زدم، اولش این بیزینس رو به صورت پارت تایم کار میکردم و چون همیشه بحث مالی خیلی مهم هست، دیدم که این بیزینس خیلی پتانسیلش بالاست و با این حال که عاشق مربیگری شنا بودم ترجیح دادم که به صورت فول تایم این بیزینس رو انجام بدم. بله، خیلی هم خوب، خیلی هم عالی. سپیده جون، منم وایمو بگم که چرا وارد این بیزینس شدم. من خب اون دورانی که مشغول به کار بودم تو ایران، دخترم اون موقع خیلی کوچیک بود. خب من هر روز صبح سر یه تایم مشخصی بعد بیدار می شدم، دخترم آماده می کردم، خب کارهای ابتدایی انجام می دادم، می بردمش مهد کودک خودم که خب مشغول به کار می شدم. از طرفی بعد از ظهر گاهی اوقات کار اضافه بود. خدمتتون بگم مجبور بودم که خب تایم مهد کودکم که خب میدونید محدوده، مام بزرگ با بزرگاش، عموش، حالا خانواده ساپورت میکردن و دخترم رو میبردن خونه تا اینکه حالا من برسم و برم دنبالش. شرایط طوری نبود که هم من خودم ازش راضی باشم هم دخترم. حالا من دوست داشتم بعد از اینکه مهاجرت کردم یکم هوشمندانه تر فکر کنم، تصمیم بگیرم، چون الان یه پسر کوچولو دارم، دخترم دیگه تینیجر شده و دوست داشتم همه اون موضوعات دوباره تکرار بشه و اینکه حالا بچه‌ها اذیت بشن. الان خب دخترم یه جور دیگه نیاز به من داره، پسرم یه جور دیگه نیاز داره و دنبال راستش یه کاری میگشتم که بتونم از خونه هم هندلش کنم هم کنار بچه‌ها باشم. حالا به خصوص اینجا هم که دیگه ساپورت خانواده وجود نداره برای اینکه بتونن بچه‌ها رو ساپورت کنن. پسر من الان JK میره، ولی خب اگه قرار بود من سر کار برم، چه فول تایم چه پارت تایم، حتما افتر اسکول بعد میذاشتمش و این یکم برای من عذاب آور کلا دردناک. آره، بیشتر وای من بچه‌هام بودن راستش که دوست نداشتم دوباره درگیر اون مسائلی که قبلا برام تکرار شده بشم. برای همین دنبال یه کاری میگشتم، سرچ کردم و عد چند تا از دوستان رو دیدم، خیلی خوشم اومد. دیدم که خب اونا هم شرایط مشابه منو داشتن و میدونم خیلیای دیگه هم شرایط مشابه ما رو دارن و برای همین بود که ورود کردم ببینم چه خبره دیگه و وارد شدم. بعد وارد دوره آزمایشی شدم، همه چیز رو بررسی کردم، بیزنس مدل رو بررسی کردم و شرایط رو بررسی کردم، دیدم که همه چیز با شرایط من اوکی هست و شروع کردم. خیلی هم خوشحالم از اینکه وارد این بیزینس شدم. عزیزم منم خیلی خوشحالم که شما وارد این بیزینس شدید و خوش آمد میگم بهتون. مرسی. منم اگه جونم بفرمایید شما بفرمایید. منم اگه بخوام وای خودم بگم، خیلی وای های زیادیه، شاید در قالب این لایو نگنجه، ولی بخوام یکی از اصلی ترینا رو بهش اشاره بکنم. ببینید امروز سه‌شنبه، شما وقتی که خارج از کشور زندگی کنید میدونید که سه‌شنبه یه جورای اول هفته حساب میشه. اگر که من کار فیزیکی بیرون داشتم و همسرم هم همینطور، ما الان روز سالگرد ازدواج ما از ساعت 3 صبح 4 صبح بیدار شده
بودیم رفته بودیم بیرون، کار سنگین کرده بودیم، به خاطر اینکه به این راحتی ها به آدم پول نمیدن، کار میکشن که بهت پول بدن و اون کار سنگین رو میکردیم، میومدیم خونه، نهایتا چه هم انقدر بدن خسته است، خب نمیتونه حتی یه تبریک هم بگه سالگرد مبارک، مثل روزای دیگه فقط همین رو خدافظ، فقط یه چیزی بذاریم، یه لقمه کوچیکی توی دهنمون بخوابیم و سیر بشیم. و همه کسایی که اوایل مهاجرت کردن، کار سنگین کردن، کار طاقت فرسا کردن، همشون میدونن. منم خب مثل بقیه کسایی که مهاجرت کردن اولش با کار سنگین شروع کردن. اون کاری که شما میرید انجام میدید، بیشتر از این که درست خیلی بدن آدم خسته میشه، ولی بیشتر ذهن آدمه که اذیت میشه. خیلی یعنی لحاظ ذهنی وقتی میای خونه اصلا شبه باید بخوابی، دوباره فرداش یه جورای شب باید بلنشی بری سر کار و ذهنت اذیت میشه. میای حالا لول بالاتر، بازم کار کارمندی، میای پشت میز میشینی میگه او لولم رفت بالاتر، ولی باز شما شب میری، شب برمیگردی، شما برای رشد بیزینس کس دیگه ای دارید فعالیت میکنید، شما مرخصی نمیتونید راحت بگیرید، شما نمیتونید رشد فرزندتون رو ببینید، شما نمیتونید در کنار پارتنرتون باشید و ممکنه که همون اصلی ترین کسی که شما تو زندگیتون توی خارج از کشور دارید، چون دیگه هیچ خانواده‌ای ندارید، مادری پدری کنارتون نیست، اون اصلی ترین فردی هم که دارید ممکنه باهاش دچار مشکلات عاطفی هم بشید، یعنی که هم دیگه دور بشید و یه جایی به خودتون میاد میبینید که یه کاری دارید که عین یه چی میگن، این ربات هر روز صبح میری، این زندگیت به چه قیمتی، اون پول ماهیانه آیا که خیلی هم ناچیزه، انقدر دنیا دچار تورم شده، آیا ارزش اینو داره که نه خواب کافی داری، نه دیگه همسر درست حسابی داری، نه خونه خوبی داری و ماها مهاجرت کردیم که زندگی بهتری واسه خودمون بسازیم. آیا ما واقعا لایق همچین زندگی هستیم؟ ما هممون یه بار فرصت زندگی کردن داریم و من همیشه پیشنهاد میدم، اصلا هم نمیخوام تبلیغ بیزینس خودمون رو بکنم، من هر کسی به هم پیغام میده میگم به دنیای آنلاین هر جوری شده وصل بشو، بیا بهش بچسب. یه تایمی کرونا اومد ما رو 2-3 سال درگیر، حتی بیشتر شد ما رو درگیر خودش کرد، شاید که یک بیماری دیگه شبیه اون بیاد، چرا کار خودتو نجوشی در کنار خانوادت، خانم داره آشپزی کنه یا خودت داری آشپزی میکنی، یه کار آنلاین هم داشته باشه که درآمدش اصلا قابل قیاس با کار کارمندی نباشه. به این خاطر وای منم خیلی زیاد بود، میگم در قالب این لایو نمی گنجه، ولی دوستان بدونن که به دنیای آنلاین باید وصل بشن هر جور شده. حالا چرا ما انقدر میگیم کار ما خوبه، کار خودمون همش داریم معرفی میکنیم؟ چون از هر زاویه بهش نگاه میکنید مثل یه پکیجی میمونه که کامله. همون بیزینس آمازون خیلی ها دارن ازش نون میخورن و زندگی های خیلی قشنگی باهاش دارن میسازن، چون این بیزینس واقعیه و داره کار میکنه. ولی آیا طرح بازنشستگی داره؟ خیر. آیا آموزش بهتون میدن؟ خیر. شما مادام باید با محصول سر کله بزنید، این محصولات رو توی خونه‌تون انبار بکنید، دفاع بکنید. به این خاطر ما بیزینس خودمون رو تبلیغ میکنیم، چون ما ترینینگ داریم، آموزش میدیم به شما، ما دوره بازنشستگی داریم. فکر نکنید 40-50 سال باید کار بکنید، شما ممکنه بین 3 تا 5 سال کار استمراری که داشته باشید توی حرفتون بتونید به اون درجه از رنگ از این بیزینس برسید که به اون دوره بازنشستگی رو بتونید بزنید. و از همه مهمتر قرار نیست خونتون رو دپو بکنید که وسایل رو انبار بکنید و محصولات رو بچینید. و این کار کمپانی ما خیلی هوشمندانه است که اومده فروش محصول انجام میده به صورت غیر مستقیم، چون خیلی از آدما تو دنیا ضعف دارن بیان یه کالا دستشون بگیرن بگن که خواهش میکنم اینو از من بخر، یا حالا به بهترین روش ممکن اینو بخوام میان تبلیغ کنن آقا این $20 $1000 حالا هر چقدر که قیمتش هست. اصلا سپید جون خیلی از همکارایی که ما الان داریم
تو همین بیزنس خودمون خیلی هاشون من باهاشون صحبت میکنم میگن که اگر خرید و فروشی توی این بیزنس بود ما اصلا پامون رو نمیذاشتیم. دقیقاً واسه همون من فکر میکنم خیلی هوشمندانه بود، چون که خیلی از آدما ضعف دارن توی فروش کالا، ما به صورت غیر مستقیم میفروشیم و واقعا این بیزینس فول پکیجه. بیاید امتحان کنید، به دوره ترایال بیاید، واقعا هیچ ریسکی نداره. به هر دلیلی نخواستید استارت بزنید و شروع بکنید، اون مبلغ $149 رو که پرداخت کردید میتونید درخواست ریفاند بدید. 30 روزم فرصت داره که 30 روز زمان کمی نیست، قشنگ راحت میتونید تحقیق بکنید، سرچ کنید، با همسایتون مشورت کنید، با دوستتون مشورت کنید. اگر خواستید استارت بزنید، من و ندا جون رو به عنوان منتور دارید که همه جوره شما رو ساپورت و حمایت میکنیم. دقیقا. مرسی سپیده جون از توضیحات خیلی خوبتون. سپیده جون من یه چیزی هم اد کنم به این موضوع. من میخواستم یه چیز تجربه‌مو شیر کنم با شما و کسایی که در میبینن. ما چند روز پیش این هلت کارتمون اکسپایر شده بود، منقضی شده بود، قرار بود بریم اینو تمدیدش کنیم. بعد که خب رفتیم با یه صف طویلی از افرادی که وایساده بودن مواجه شدیم. بعد خب خیلی سورپرایز شدیم، خیلی شوکه شدیم. بعد دیگه یه خانومی اومد اونجا راهنمایی میکرد و اینا، به ما گفتش که شما آنلاین نوبت گرفتین؟ بعد ما گفتیم آره. بعد خب ما فکر کردیم بعد تو صف بیستیم، نمیدونستیم که. بعد گفتش که نه، هر کس آنلاین نوبت گرفته بیاد جلو. یعنی ما در عرض شاید 7-8 دقیقه اونم ادامه کارش رو رفتیم اونجا، به خاطر اینکه روی این هلت کارت باید حتما عکسمون باشه، باید میرفتیم عکس میگرفتیم، وگرنه اصلا میتونستیم همه کارش رو آنلاین انجام بدیم. یعنی در عرض 5-6 دقیقه کار ما تموم شد. وقتی ما برگشتیم اون صف طویل‌تر شده بود. فقط من داشتم فکر میکردم که چرا افراد هنوز دوست ندارن که مثلا با این کار آنلاین حالا همه جوره بخوان آشتی کنن یه جوره خود. یعنی واقعا زمان آدم چقدر مهمه، ولی خب یه سری از افراد هنوز این موضوع درک نکردن متاسفانه. حالا باز به این روند به نظر من مثبت داره پیش میره، چون که تا قبل از کووید بله دقیقاً میخواستم بگم قبل کووید خیلی سخت‌تر بود و سخت‌تر میشد قانع کنی که بابا بیزینس‌های آنلاین زیادی از برو چک کن، تحقیق کن. ولی الان چون بعد از اون انقدر دیگه الان مارکت و غذا و لباس و خوشرویی دیگه، یعنی اصلا این گوشی رو از ما بگیرن، حالا به غیر از این بیزینس یه جورایی دیگه فلجیم، هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم. دقیقاً الان توی همه فروشگاه‌های بزرگ کانادا، حتما جاهای دیگه دنیا هم همینطوریه، والمارت، کاسکو، هر جا که میری حالا برای خرید آنلاین هم حتما میشه سفارش داد. خیلی هم راحت تره. من خودم گاهی اوقات وقت نمی کنم، شرایطشو ندارم، مثلا آنلاین سفارش میدم. آره دیگه دنیا دیگه داره میشه دیجیتالیزه، کلا دیگه شده آنلاین. به نظرم باید یه جورایی آشتی کنیم با دنیای آنلاین. آره حالا همونطور که سپیده جون گفتن، برای اینکه شرایط بیزنس ما رو بخواید بررسی کنید میتونید وارد وبسایتمون بشید یا اسم و ایمیلتون رو برامون بفرستید که ما بتونیم بیشتر راهنماییتون کنیم. دقیقاً. اگر مطلبی هست بفرمایین، اگر نه که میتونیم با دوستان خداحافظی کنیم. من فقط یه چیز کوچیکی بگم، ما متاسفانه توی فرهنگ ایرانی یه ذره تو قسمت ساپورت کردن ضعف داریم و همیشه مخصوصا تو خارج از کشور یه ذره هم عقب نشینی کردیم و همدیگر حمایت نکردیم. ولی من تو این بیزینس دیدم که انگار عین یه جوونه داره سر از خاک در میاره که بالاخره یه فضایی ایجاد شد که ما یه ذره همدیگر رو حمایت کنیم. شما میتونید بیاید حمایت ایرانی‌های عزیز رو در این بیزینس ببینید که چجوری برای رشد بیزینس همدیگه دست به دست همدیگه میدن و کمک میکنن، تجربه هاشون رو با هم شیر میکنن، فقط برای اینکه به اون موفقیت و به اون برکتی که میخوایم برسیم.
و من فقط پیشنهادم بهتون اینه که اگه از صفحه ندا جونید به ایشون پیام بدید، اگه از صفحه منید فقط یه پیام بدید، ما براتون یه وبینار رایگان رو میفرستیم. این وبینار به صورت جنرالی و کلی این بیزینس رو توضیح میده، ولی بعدش یه دوره هست، دوره $149 که قابل ریفانده. بیاید کامل با جزئیات و دیتیل با این بیزینس آشنا بشید، کامل برید تحقیقاتتون رو بکنید، با هر کسی هم میخواید مشورت بکنید، بعداً تصمیم بگیرید. 30 روزم فرصت دارید. اگر خواستید که ما منتور شما هستیم، کوچ دارید، آموزش میبینید، مسترمایند دارید، میتینگای هفتگی دارید و اینا همیشگی این ساپورت ها. خلاصه بیاید با فضای ایرانی ساپورتیو آشنا بشید. همین، خیلی خوشحال شدم. مرسی که این لایو رو دیدید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. میبینیمتون. تا بعد. خداحافظ شما. مرسی سپیده جون از توضیحات پرفکت و عالیتون. ممنونم. قربون شما. با سپاس. سلامت باشه. خداحافظ. خداحافظ.